شاید خداوند از یک نفر راضی باشه، اما این که خدا همراهش باشه دو تا قضیه است. معیت خدا و رحم خدا و رضایت خدا دو سه تا قضیه است. شاید طرف نماز خوبی بخونه ولی خدا معیتش نداشته باشه، همراهش نباشه. شاید طرف تلاوت قرآن هر روز بعد از صبح داره میخونه اما معیت خدا تو کل زندگی نداره که خدا همراهش باشه، ازش حمایت بکنه. معیت خدا یک امر جداگانه هست، با فقط تلاوت قرآن خوندن و ثواب جمع کردن و معنیش نفهمیدن نیست. با روزه پنجشنبه و دوشنبه فقط معیت خدا نمیاد. معیت خدا زمانی خدا میاد به نصرت تو، به حمایت تو، به پشتیبانی تو کمکت میکنه، موفقت میکنه که تو قدم برداری برای رشد بندگان خدا. زمانی در نظر خدا بزرگ میشید که نظر بزرگی نسبت به بندگان خدا داشته باشید. اگر نماز بخون، نماز یک مسئله شخصی خودته، تو دید بزرگ و خوب به بندگان خدا ندارید، فقط نماز میخونید که کسب ثواب بکنید. باید نماز بخونید و برای بندگان خدا قدم بردارید. وقتی قدم برداشتید دید خدا نسبت به تو دید بزرگی میشه، حرکت خدا به طرف تو حرکت حمایتی میشه. اگه باور ندارید تا این آیه ها مرور بکنیم. والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا و ان الله لمع المحسنین. نیکوکاران کسانی که احسانشون متوجه دیگران میشود و جهاد میکنن، جهاد مالی، جهاد تبلیغی، جهاد تعلیمی، جهاد سیاسی، جهاد جنگی، به هر وسیله جهاد میکنن. باید معیت خدا رو همراه خدا خودمون بکنیم. و ما رمیت اذ رمیت ولکن الله رما. وقتی که انسان خدایی میشه و حرکت میکنه برای نصرت بندگان خدا و دین خدا، هر قدمی که برمیداره، هر تیری که پرت میکنه، خدا پشت اون قضیه است. میگن در جنگ بدر، جوانا میدونن جنگ بدر چیه؟ در جنگ بدر که شرکت کرده، جریان جنگ بدر چه بوده، کی جنگ بدر رخ داده، به چه لقبی و به چه ویژگی و صفتی نامگذاری شده جنگ بدر. جنگ بدر از بزرگان قریش خارج شدن، شاید نزدیک 15-20 تا شتر فقط شراب بار کرده بودند. هرچی طبل و دهل بود و هرچی زنهای رقاصه و کنیزک‌های رقاصه بودند همه رو به سینه ریختند و طول راه مشروب می‌خوردند، شترهایی که شراب بار کردند، که بریم در مدینه، بریم در یثرب، پوز محمد رو به خاک بمالیم تا دیگه سر بلند نکنه. و پیامبر صلی الله علیه و سلم با تعدادی از یارانش به قصد قافله تجاری قریش خارج شد که جبران اموال مصادره های خودش و یارانش بکند. ابو سفیان قافله رو نجات داد، قریش لشکرکشی کرد، پیام فرستاد پی که بیایید قافلتون رو نجات بدید، اما قافله رو خودش نجات داد و لشکر خارج شد. صنادید و بزرگان قریش همه در این قافله بودن. بریم که دیگه محمد جون نگیره، برای ابد فیصلش بکنیم. با چه امکاناتی به قصد جنگ آمده بودن، اونا به دست خالی به قصد قافله رفته بودن. پیامبر صلی الله علیه و سلم قبل از اینکه دو تا لشکر بریزه یک گوشی نشست، دستو بلند کرد، اونقدر دستشو لرزوند که ردای رو کتفش افتاد و سپیدی زیر بغلش نمایان شد. گفت خدایا اگر این جمعی که خالص و مخلصم برای تو نصرت نکنی، بعد از این در جزیره العرب و در دنیا پرستش نخواهی شد. خدایا وعدی که به من دادی دستش میتکن اینطوری. امروز اگه جوان دستش اینطوری میتکنه میگن ملا شده، نه؟ کلاسش با این میاد کسی دستش بلند میکنه به سوی خدا. ولی شیشه دستش گرفته عربده میکشه، کلاسه. یقه باز کرده گردنبند طلا سر عروسی داره میرقصه، کلاسه. ولی داروش نمیشه بکنه. ملاست. اگه دو زانو نشست رو به قبله تو مسجد کمی دعا کرد و پیامبر اینطوری دستش میتکنه، التماسش میکنه. اینا بندگان خودتن، قصد تکبر روی زمین ندارن، قصد ظلم، فساد، معصیت، کفر، شرک ندارن.
مطیع تا نصرتشون بفرما. وقتی که دو لشکر به هم ریختن، قبلش مبارزه هایی شد و صحابه تعریف میکنه، میگه شمشیر رو میبردیم تا کنار گردن مشرک، قبل از اینکه لبه شمشیرمون به گردنش برسه سرش میافتاد روی زمین. میدونستیم که شمشیر ما هنوز به گردنش نرسیده. خدایا این شمشیر برندی که از شمشیر ما سبقت گرفت و گردن مشرک انداخت روی زمین از کجا آمد؟ ان تنصر الله ینصرکم. جنگ بعد معروف به جنگ فرقان. فیصله کرد خداوند بین حق و باطل و 200,000 ملائکه از بالا آمدن، هر کدوم به صف. ابلیس در جنگ بدر شرکت کرده بود، در شکل شخصی آمده بود، دستش تو دست بزرگان قریش بود، تا اینکه دید جبرائیل داره از آسمان پایین میاد، شمشیراشون اینطوری از غلاف کشیدن بیرون، برای نصرت اهل بدر داره پایین میاد. و ما رمیت اذ رمیت، این آیه در جنگ بدر نازل شده، ولکن الله رما. صحابه تعریف میکنن اگر نه محاله که 300 نفر در مقابله 900 نفر 1000 نفر با دست خالی و پیروز شدن. ابلیس زد وقتی دید جبرائیل و میکائیل دارن میان پایین، احساس کرد که مرگش حتمیه. ابلیس هم دست زد تو سینه اون بزرگ قریش و دوید، هم تو چشمش بسته بود میدوید. اونم میگفت رب وعدک الذی وعدتنی، خدایا اون وعدی که به من دادید منو نکش، تو به من وعده دادی تا آخر عمر دنیا باشم. در رهگذر بلا نشینی گویی که رضای حق چنین هست. انسان در مقابل دشمن شکست نمیخوره، در مقابل نیت شکست میخوره. وقتی نیت انسان پلید باشه قدرت مقاومت او ضعیف میشود، قدرت استقامتش ضعیف میشود. وقتی دید مثبتی نسبت به خدا نداشته باشد که خدا حمایتش میکند، این انتظار چه قوتی دارد؟ هرچی دشمن ضعیف باشه شکست میخورد. مثل یک طبیبی میماند، طبیب که وقتی میره بالا سر بیمارش، اون لحظه‌ای که میخواد رو بیمار کار بکنه فقط اینه که این بیمار لت و پار بکنه پول بگیره، هدفش منبع درآمده. اگر یک پزشک وقتی میره به طرف مریضش تو دلش این باشه خدایا من یک سببم، خدایا شفات، دعا بکنه. اگر اطباء اینو دعا بکنن قبل از این که برن سر عملشون برن وضو بگیرن، اطباء مسلمان، زن مسلمان تو تاکسی در زایشگاه تو تاکسی وضع هم کرده، چون گفتن 700,000 تومان 1,000,000 تومان پول عمل سزارین به حساب بریزی بعد بیاد بخوابه، وگرنه همینجا زایمان بکنه. معذرت میخوام. مگر این پزشکا سوگند نخوردن؟ قسمشون رو مصادره کردن، نیتشون رو آلوده کردن. پزشک شده جلاد، قاتل. اگر این دعا رو بخونه با وضو به خدایا این انگشتان من نیست که شفا بخشه. بعضی دیگه انگشتشون نشون مردم میدن این درمان. یه الکبری بود چند سال پیش آمد طرف بندر لنگه و کیشو 150-200 میلیون پول جمع کرد، دیگه رفت تو استادیوم لنگه ایستاد، دید که خیلی مشتری زیاد داره، از حد این روستا همه ماشین در بست، هم خود مریض باید ویزیت میکرد هم همراهش هم باید ویزیت میگرفت. با 15,000 تومان همراه مریضم، دید که از بس استقبال زیاده مردم هم ساده، دیگه رفت تو استادیوم رو نقطه بلند ایستاد، به مردم میگفت از زیر دست هم رد بشید، دستشون نشون میداد خلاص شما معلولین و نابینایان و جانباز همه خوب شدید. اگر راست میگه ما این همه جانباز جنگی در مملکت داشتیم، چرا نمیره اونها رو؟ 150 میلیون 200 میلیون پولم جمع کرد، مردم هم ساده. فکر میکرد یکمی مثل که حالم بهتر شده، بعضی موقع چند تا خوب شدن،
اللهم رب الناس اذهب الباس اشف و انت الشافی لا شفاء الا شفاءک شفاء لا یغادر سقما. دست بذاره رو اون محل درد، این دعا رو بخونه با وضو. لا بس طهور انشاءالله، چیزی نیست، پاک کننده است. اگر علما این نیت نسبت به خلق خدا داشته باشن، عالم فکر میکنه اگه بهشتی وجود داره خودشه. مردم همه جهنمی هن. همه گمراه هن، باید سخنرانی من بشنون تا خوب بشن. چه بسا سخنران محتاج یک دعای خیر این بچه است. این بچه کی آمده که صف اول نشسته؟ یه دعای خیرش بکنه. همه محتاج رحم خدا هستیم، کسی از کسی بهتر نیست. در بازه معیت خدا رو همراه خودمون بکنیم. و ما رمیت اذ رمیت ولکن الله رما. با نیت خیر، محبت، اخلاص، قصد خیر به بندگان خدا، قدم خیر، تلاش خیر، توکل به خدا. خدا رو همراه خودت بکن، خدا کمکت میکنه. هیچ موقع در راه دعوت نمیمونی توش. اگر الله یارن هیچ غم نین، اگر دشمن هزارن هیچ غم نین. ان تنصر الله ینصرکم ان الله یدافع عن الذین آمنوا. چند شب پیش یا 2-3 هفته پیش گله‌دار بودیم. این جمعیتی که امشب آمده باید 20 تا داماد اینجا بود. من یادم میاد به همین عزیزمون، اسمش کیه؟ داماد امشب یعقوب. حدودا 1-2 ماه پیش گفتم یعقوب کمتر از 5 تا من نمیام درگاهنا. گفت حالا اگر تنها شدم چی؟ ولی من دوست دارم بیاید. رفتیم گله‌دار، 1-2 تا از بچهای درگاهان همراهمون بودن. 21 داماد، 10 تا صندلی این طرف، 11 تا صندلی این طرف، 5-6 هزار نفر جمعیت، شیعه و سنی، همه بزرگان و مسئولین از 2 طرف همه نشسته بودن. یه بزرگ هم وسط راهو باز کرده بود، جلو افتاده بود. 21 داماد همه یک دست لباس دنبال هم چه می آمدن، با سلوات اونها رو بدرقه می کردن. آمدن مثل یک دسته گل روبروی جمعیت نشستن. نمیدونی چقدر فرشته و ملائکه اونجا خودشو به زمین میزد که از این صحنه فیلم برداری بکنه، از این سوژه زیبا و دیدنی فیلم برداری بکنه. یعنی 42 تا طایفه اونجا با هم فکر و همدل و همراه شدن، با سلیقه های مختلف. یکی مادر بزرگش میگه من به دلم میاد، عروسی با هم نه. یکی پدر بزرگش میگه نه خوب نیست، عاقبت به خیری نداره. چی نداره؟ ولی با این وجود 42 تا طایفه با پدر بزرگاشون با مادر بزرگاشون تسلیم امر خدا شده بودن، مثل دسته گل نشسته بودن. مردم لذت بردن واقعا. ما خودمونم به وجد آمدیم. قابل تحسین بود. این جمعیت 20 تا 30 تا داماد این روستاهای اطراف. اگر این هلوری ها و درگاهانی ها عروسی های جواناشون مشترک، این خور جدایی نباشه. یه خوری هستم اینجا وسط، خدا نکنه که این خور جدایی باشه. ما هلوری و شما درگاهانی. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. چه اینو عرب همارا، هندوستان همارا، مسلم هی هموطن سارا جهان همارا. گر در یمنی چوب آمنی پیش منی، ور پیش منی چوبی منی در یمنی. من با تو چنینم ای نگار یمنی، خود در عجبم که من تو هم یا تو منی. این پرده ها رو برداری. 25 تا داماد از هلور، 25 تا داماد از درگاهان کنار ساحل، کل جمعیت بیان برشینن. امشب واقعا
چقدر ادب بر این جلسه حاکمه، چقدر ادب و سکوت شما نشانه ادب شماست، نشانه توجه شماست و احترام شما به این جلسه. فکر خواهرها نیست در اینجا، کل سنگرهای اطراف مسجد خواهرها سنگر گرفتن. پس میشه کار کرد. یک جمله بگم، خاطراتی هست، هر کسی سفر میره خاطرات هم داره. تو همین گله‌دار یه مجری بود به اسم آقای رنجبر. 2 تا خاطره، یه خاطره ایشون تعریف کردن و یک صحنه واقعی من خودم دیدم نشونم دادن. هر دوتاش گفتنی است و شنیدنی است. آقای رنجبر که مجری برنامه بود گفت شیخ منو میشناسید؟ گفتم یادم نمیاد. گفت 7-8 سال پیش 9 سال پیش آمدی گله‌دار، اولین دامادی که شما شرکت کردید تو عروسی گله‌دار من بودم. گفتم یه چیزی یادم میاد. گفت من همونم. مجریگری برنامه میکرد، تو وسط لابلای برنامه ها یه چند کلمه هم صحبت میکرد، چند تا بیت شعر میخوند، لطیفه میگفت و گفت که یک مقوله از آبا و اجداد و قدمای گله‌دار نقل بکنم براتون. گفت که آبا و اجداد ما میگفتن، خوب دقت بکنید، پدرها و ریش سفیدان تأیید میکنن این حرفو. میگفت آبا و اجداد ما میگفتن در قدیم اگر کسی مشکل سختی داره که صعب العلاجه و نیاز داره که خدا دعاشو مستجاب بکنه، جوانا خوب گوش بدن، شخصیت شما اینه. میگفتن اگر کسی مشکلی داره که صعب العلاجه، هیچ کس نمیتونه حل بکنه، فقط باید خدا حل بکنه و واسطه بین خدا یک دعای مستجابی باشه. کسی که دعاش به درگاه خدا ردخور نداشته باشه و پرده بین او و بین دعاش و بین خدا نباشه. میگه قدما آبا و اجداد ما میگفتن اگر میخواید دعات مستجاب بشه برید پیش تازه دامادا و تازه عروسایی که تو حجله نشستن، در حجلهشون رو بزنید، مشکل داریم برای ما دعا بکنید تا خدا مشکل ما رو حل بکنه. من این جمعه نه جمعه گذشته 10 تا داماد تو گروگ بود، از اونجا آمدم روز جمعه نماز جمعه رفتم جزیره هرمز، همین خاطره رو گفتم. یه برادر دو کارمردی 45-50 سال صف جلو نشسته بود. وقتی گفتم که میگفتن قدمای ما، بزرگان آبا و اجداد ما میگفتن اگر میخواد دعات مستجاب بشه برو پیش تازه دامادی که تو حجله است، تازه عروسی که تو حجله نشسته، ازش التماس دعای خیر بکنید. گفتم شما قبول دارید؟ میدونید چه عکس العملی نشون داد؟ اینطوری کرد نه ما قبول نداریم. چقدر ظلم به دامادای جدید ما شده، چقدر دامادامون رو مصادره کردیم از مستجاب و دعایی. امروز یک مسلمان میگه من نه دعای داماد قبول ندارم، چون داماد شب عروسی سکرانه، داماد مسته، داماد نماز نخونده 2 روز، از زمانی که حالا بالاخره تدارک برای عروسی داماد وقت نماز خوندن نداره. عروس خانم هم یه توری تنش کردن نیمه لوخت، 6-7 ساعت تو آرایشگاه 3 وعده نماز نخونده. عروس خانمی که 3 وعده نماز نخونده چطوری مستجاب الدعاست؟ ارکستر هم مسته، سکرانه، پول مشروبش داماد داده، پول تریاکش داماد داده، زمینه چشترانی هم تو عروسی زن و مرد دارن میرقصن. اکثر دامادای امت اسلامی در جهان اسلام امروز اینطوری هست. یه دوستی تعریف میکرد، میگفت تو 4 ماه تابستان و 20 روز تعطیلات نوروز تو یکی از مراکز بخش ها خودشون تعریف میکردن، میگفتن از خلیج و هرمزگان و فارس همه میان برای جشن عروسیشون. میگفت تو این 20 روز و اون 4 ماه 350-400 تا عروسی میشه تو اون شهر.
شاید 2 تاش سالم باشه، 3 تاش سالم باشه، مفید نه، فقط سالم، بس ساده بدون هیچ. باقی میگه شب 7 تا 8 تا. زن و مرد از آن صبح میگه دست از رقصیدن نمیکشن. زن و مرد با هم دوست دارن برقصن. زنها نیمه لخت و عریان بی حجاب، ارکستر مست، میگه زنها برقصن تا من بخونم. موسیقی و شراب و رقص و زن، این 3 تا اگر با هم دست دادن ریشه ایمانو میسوزونن. این مجلس بده نه؟ چون اون آفتا نداره. ناموس تو حفظ شده امشب. یعنی طرف گفته با خیال راحت بیا تو عروسی من، نه شرابی هست، نه چشم‌چرانی هست، نه کثافت بازی، نه اسراف، نه معصیت خدا. بیا من تضمین میکنم که حرمت تو حفظ بشه. اما بعضی دعوتنامه میفرستن عروسی زنانه تو سالن امروز افتضاحست. خیلی ها فکر میکنن تو سالن محصوره، افتضاحست. خیلی احتیاط بکنن وقتی زنهاتون رو حتی به سالن میفرستید، به صرف این که عروسی زنانه است. چه دینی بوده تا 50 سال پیش تو گله‌دار و تو همین جزیره. در حدیث قدسی پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند که خداوند تعهد داده، گفته بر من واجبه که از 3 نفر حمایت بکنم. این 3 نفر رو بشماریم. از 3 نفر خدا گفته که واجب من ازشون حمایت میکنم، تعهد میدم ازشون حمایت بکنم. 1 مجاهدی که اسلحه دست میگیره برای رضای من و برای نصرت دین من و نشر دین من و قلع و کم کردن کفر و شرک و فساد و ظلم در دنیا حرکت میکنه. این بر من واجبه. دنبال غنیمت نیست، دنبال مال نیست، دنبال پست و مقام و شهرت نیست. برو بجنگ، اگه پیروز شدی تو رو فرماندار میکنیم، تو رو فلان فرمانده فلان میکنیم. نه، فقط برای نصرت دین خدا. گفته بر من واجبه که نصرتش بکنم. و ما رمیت اذ رمیت ان تنصر الله ینصرکم والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا و ان الله مع هم معیته. از خدا بخواهید که این معیت رو برای شما. شاید خدا شما رو رحم بکنه با نیت پاکتون، اما خدمتی به خلق خدا نکردی، فقط برای خودت خوب بودی، سالم بودی. این کمال نیست که فقط برای خودت خوب باشی، برای خانوادت تنها خوب باشید. تو که میتونی برای همه خوب باشید. نفر دوم کیه؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند خداوند گفته اگر جوانی که موانع ازدواج سر راهش خیلی سنگینه، فشار ازدواج و شهوتم اونقدر بهش فشار میاره، قابل کنترل نیسته، هر دری میزنه بازم مانع. و خیلی از این موانع داماد شدن جوانا که به خاک و خون کشانده میشوند، مانع اصلیشون پدر و مادر عروس و پدر و مادر داماده. پدر و مادر عروس میگن مهریه به اندازه تعداد سال تولد دخترم، سال 1387 1387 سکه بهار آزادی. کلاس دیگه. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند هرچی اسباب ازدواج کمتر، آسانتر، میسرتر بگیرید، هرچی مخارج زن و عروس کمتر باشه، مهریش کمتر باشه، اون زن با برکت تره، مملو از برکته. و هرچی مسائل مادی و اسراف و تو عروسی و ولخرجی بالاتر ببرید، آمار برکت رو میاری پایین تو زندگی خودت و نوهات و اولادت. یا باید حرف خدا و رسول خدا گوش بدیم، دنبال برکت ازدواج باشیم. یکی از برکت های ازدواج عفته. امروز تو جشن عروسی که جشن عفت بی عفتیه، چشم چرانی و کثافت بازی است. مردم جمع میکنن به جایی که خودش تنها نظر به ناموس خودش داشته باشه، مردم جمع میکنن که اونجا نظر به ناموس مردم داشته باشن. چی بی عفتی از این بالاتر؟ بحث گدایی نیست. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند شما نمیدونید برکت غذا تو کدوم قسمت بشقابه. حتی دانه های آخر هم بگیرید، اگر افتاد رو سفره هم جمع کنید، او چربی ته بشقاب هم بلیسید.
چون برکت غذا پخشه، نه اینکه پیامبر گدا و گشنه است چیزی به چشم ندیده. این ارزش به نعمت خداست، احترام به نعمت خدا. آدم یه روزی گیر میفته. اونایی که سفر دریا میرن قایق، تکه نون خشک، اون گوشه نون خشک هم تو دریا نمیندازن چون احتمال داره موتور خراب بشه. بعضی موقع گیر میکنن محتاج همون نون خشک میشن، تا 3 روز میخورن. قدر عافیت کسی داند که به مصیبتی گرفتار آید. همه این جمع تلاش بکنن که عزت و احترام و تقوا و شخصیت دامادا رو دوباره بهشون بر بگردونیم تا مستجاب و دعا بشن دامادای مجالس عروسی من. خداوند گفته نفر دوم بر من واجبه از جوونی که میترسه در زنا و فحشا بیفته پناه میبره به ازدواج، یعنی پناه آورده به من. گفته من از فضل خودم اونو غنی میکنم اگر فقیر باشه بی منت بندگانم. از در غیب و از فضل خودم. و انکحوا الایام منکم و الصالحین من عبادکم ان یکونوا فقراء یغنیهم الله من فضله. اگر فقیر بودن من از فضل خودم اونها رو غنی میکنم بی منت بندگانم. ولی آقا میخواد عروسیشو سالم برگزار بکنه. مثل این عروسی دوستا و رفقا و قوم و خویشاش و عموش و داییش میاد در گوشش اگه تو پول نداری بخیل، ما خودمون خرج ارکستر میدیم، ارکستر پذیرایی با ما پول میدیم. این ملاها رو دعوت نکن که عروسی میشه ماتم. ولی ثابت کرده تو آخر الزمان که عروسی های اسلامی پرطرفدارترین عروسی ها تو جنوبه. ما نزدیک 1 ماه پشت سر هم، شاید بعضی شبها استراحت بوده وگرنه پشت سر هم از 21 بوده، 10 تا بوده، 4 تا بوده، 2 تا بوده، 3 تا بوده، همجور داره میره. و دوستان ما هم دارن میرن، اونایی که ما خبر هم نداریم دارن میرن. از سر مرز افغانستان زنگ زدن، خواهش امنیت تضمین. چند تا داماد دلمون میخواد، شاید برام مقدور نباشه. اگر باشه انشالله خیرین حمایت بکنن، چند تا باند خوب، دستگاه خوب، یه ویدیو پروژکتور خوب با پرده خوب. این عبدالستار دیگه الان ابتکار خودش امروز گفت من میخوام دستگاهو بیارم، وقتی خبرم شد دستگاه با خودش آورد. دوستان گفتن البته پرده اینجا بوده، پرده پروژکتور، ولی خب ما نمیفهمیدیم دیگه، نمیدونم پارچه از کجا آورده. بالاخره یه پروژکتوری، یه صفحه پروژکتورم نصب کرد. الان شما چون اینجا صحنه بلند نیست، خیلی عزیزان اونجا نشستن، یکی از علتایی که اینا ایستادن چون صحنه رو نمیدیدن. اگه صحنه یکم بلندتر بود همه میدیدن. چیز خوبیه، میشه میان برنامه اناشید اسلامی تو اندونزی، تو مالزی، تو نمیدونم کشورهای عربی، امروزه که اینترنت هست، کانال هایی هست که همه اناشید اسلامیه، میشه پخش کرد برای تنوع. برنامه های خوب، میان برنامه ها. باید عروسی هامون توش یه ابتکار عملی به خرج بدیم، ولی یک کمی خواهش میکنم باید دست تو جیبمون بکنیم، دست تو جیب خودمون بکنیم ما. یعنی بعضی موقع عادت کردیم خوب دست تو جیب دیگران میکنیم، میخوایم پول خیر از تو جیب دیگران، خب تو دست تو جیب خودم بکن. باید دامادای امت اسلامی مستجاب الدعا باشن. اگر کسی که خدا گفته من ازش حمایت میکنم مستجاب الدعا نباشه، پس اون دامادی که سکران مسته. یه خاطره تلخم بگم. یک بار من تو عروسی فریب خوردم، تو 4-5 هزار تا مراسم تو این 18 سال 19 سال یک بار من فریب خوردم. البته منو گول نزدن، خودشون فریب خوردن. ما با نیت پاک رفتیم اونجا، گفتن که عروسی اسلامی، خواهش بچه‌ها رو بسیج کردیم، خارج از نوبت رفتیم. ساعت 11 به ما گفتن بس، سخنرانی هم کردیم، گفتم بس خیلی ممنون دیگه، باید داماد ببریم جای دیگه و عروس جای دیگه است و خیلی ممنون. شب دوستان زنگ زدن که شیخ شما فلان جا نبودی؟ گفتم بله.
گفت برو چه داره میکوبه. خیلی متاثر شدم براش. بعد گفته خوب مله ها رو کنف کردیم ما. دیدی؟ بعضی موقع تو جزیره من میشنوم که شب پنجشنبه میگن که مولود چه؟ شب پنجشنبه عود، شب جمعه مولود. میخواد اون شب رو پاک بکنه. یعنی یه شب میخواد که این کار نکنید. اگر همون یه کار بکنید حتی عود بزنید خیلی بهتره که مسخره از. گفتم خدای عاقبتش بخیر بکن، خیلی خطرناکه. خوب مله ها کنف مکردو. خنده نکنید خواهرام. خیلی صحنه تکان دهنده بود. صبح خبر دادن که شب داماد مست بوده. تو همون مراسم استفراغ، اونقدر استفراغ کرده که خونش آمده، خون از دلش آمده. تا 4-5 روز دیگه داماد تو بیمارستان بود که حالش سر جا نمی آمد، رو فرم نمی آمد. بعد از یه هفته منو تو کوچه دید، یه جایی ملاقات کرد صدفتاً. من هیچی نگفتم، رد شدم، سرش انداخت پایین. خیلی صحنه دلخراشی بود. عاقبت به خیرم نشد. جرأت اعلام جنگ با صراحت با خدا به خودمون ندین. گناه میخوای بکنی التماس بکن، ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا. 3 نفر گناه میکنن، یکی از روی تکبر، یکی از روی جهل، یکی از روی ضعف اراده. اگر میخوای گناه بکنی از روی اون دوتا باشه. از روی تکبر اعلام جنگ با خدا نکن که نمیتونی توبه بکنی، خطرناکه، عاقبت به خیری نداره. از حوصله همه شما تشکر دارم. از این داماد عزیزمون هم تشکر میکنیم که حقیقتا به همه ما و مردم همشهریهاش احترام قائل شد. واقعا همشهریهاش رو دوست داشت. یک مراسمی برگزار کرد که همه به هم رسیدن. محبت، صفا، صمیمیت. تو عروسیش ایمان جوانو افزایش پیدا کرد. همه الفت و محبت. مجلس تواضع، مجلس ایمانی و ارزشی و ربانی و خدایی. واقعا باید ازش تشکر بکنید. خیلی ممنون، به ما احترام قائل شدید. تو عروسی، تو آخر زمان، تو عروسیت امیدوارم که این دستاورد رو همیشه برای خودت و همسرت و خانوادت تا آخر عمر حفظ بکنید. یه خاطره دیگه هم از یک روستای دیگه، اینم شنیدنیه. یکی از خواننده های مشهوری که تو منطقه لارستان میگن قوال، حدوداً 150-200 تا جوان همراهش بوده، همیشه از اون طرفداراش جوانی بوده. این نمیدونم تو یکی از عروسی آمده بود. بعد از مدتی تماس گرفتن یکی از دوستان که فلان سازن تصمیم گرفته عروسیش اسلامی بکنه. گفته فقط یه نوبتی برای من بگیرید. ما رفتیم عروسیش. تو حیاط خونه فرش کرده بودن، تو کوچه هم فرش کرده بودن، 2 تا در گاراژ بزرگم باز کرده بودن. کلا خودش آمد پشت میکروفون. کسی که ساز میزده تو عروسی ها رو به گفته خودش آباد میکرده. 150-200 تا جوان هم همراهش. آمد پشت میکروفون از خدا تشکر کرد و از مردم تشکر کرد و شکر خدا را به جا آورد. کسی که برای عروسی مردم ساز میزنه نصیبش شد. بعد منو معرفی کرد برای سخنرانی. رفتم سخنرانی. آخر جلسه دعا. یک دفعه تو دعا خدایا باران رحمتت را بر این جمع بباران.
یه دفعه احساس کردیم که دستمون داره مرطوب میشه. فکر کردم حالا چیه؟ کسی نگاه آسمان نمیکرد. هنوز دستا پایین نیامده بود که باران دیگه شروع شد. یک سازم. اون دعای من مستجاب نشد، اون دعای اون بود. و این خاطره من هیچ موقع فراموش نمی کنم. اگر عروسیش مشروب باران میشد، واقعا خاطراته. ما هم برای این عزیزمون و همسر محترم ایشون از خداوند در تمامی شؤونات زندگیش مزید توفیق میطلبیم و امیدواریم که هر سرمایه‌ای که از ازدواج تولید میشود و از رضای خدا تولید میشود و از در پناه دادن خودش در پناه و حفظ خدا تولید میشود، برای این دو زوج جوان و به برکت این دو زوج جوان و برنامه خوبشون، برای این جمع عزیز و عظیم و دوست داشتنی که به خاطر خدا جمع شدن، مزید توفیق در تمامی شؤونات زندگی همه ایجاد بشود. سرمایه های ازدواج و ایمان و تقوا در طول زندگی برای همه ملموس و مشاهد بشود و خداوند در این جلسه مبارک طوری معرفت و شناخت و حلاوت ایمان و تقوا و عمل صالح و کار خوب را در دلهای شما و فکر شما به بار بنشاند و در دلهای شما حلاوتش را به شما بچشاند و برکتش را به شما نشان بدهد که در طول زندگی به این مراسم ها افتخار بکنید و این دستاوردها را حفظ بکنید با تشکر از خداوند و در صدد این باشیم که انشالله خیرین آستین بالا بزنن، بازاری ها بیان دست و دست علما بگذارن. ما حاضریم سال 50-100 تا داماد بکنیم، هزینه‌ش خودمون پرداخت میکنیم، اسم ما هم نبرید. برای تعلیم و تربیت، برای آبادی و عمرانی، برای کارهای فرهنگی، علما، فرهنگی ها، مدارس دولتیتون برید ناکنید چه مشکلی داره؟ دولت عیالواره، 20 میلیون دانش آموز داره، چقدر باید هزینه بکنه؟ برای بچه هات خودتونه، برید از مدیرانتون بپرسید چه کم دارید. تو مدارس دینیتون برید، با علماتون ارتباط داشته باشید. مشکل چیه؟ اگه کمک مادی تو، اگه کمک حمایتیه، اگه نیروی انسانی میخوای، اگه تخصصات دانشجویی میخوای، ما همه حاضریم که خدمت بکنیم. دست به دست هم دیگه. یه تبریک دیگه هم، 2 تا تبریک دیگه هم بگم. یه مسابقه علمی برگزار شده بین 23 مدرسه ابتدایی. آزمون علمی. بین 23 مدرسه از همه مدیران خوب این مدارس، نه تنها فقط اینجا، کل روستاهای اطراف حتی، چون 23 تا مدرسه ابتدایی که داخل درگاه نیست، ولی بنیانگذارش جوانای خوب درگاهان بودن، حمایت کردن با هماهنگی‌هایی که داشتن. چقدر افتخاره برای آموزش پرورش که انجمن اولیا و مربیان به کمک آموزش پرورش شتافتن. طرحی که دولت داده جواب داده. وقتی دولت به مردم احترام قائل باشه، مردم هم به دولت احترام قائلن. وقتی دولت رو خدمتگزار ببینن، صادق ببینن، مسئولین رو صادق ببینن، اونا میان برای بچه هاشون به کمک دولت. مگر خیرین ما مدرسه درست نکردن؟ درمانگاه درست نمیکنن؟ اینا همش برای عمران و آبادی این مملکته. هر جا مسجد آبادی باشه، هر جا مدرسه آبادی باشه، با تجهیزات کامل. برید تو مدارس، برای بچه‌های خودتون داره تجهیز میکنید. هرچی تجهیزات کامل تر باشه، وسایل آزمایشگاه، کتابخونه، اینا خصوصا کتاب تخصصی، تو مقطع دبیرستان، پیش دانشگاهی، برید کتابخونه مدارس رو غنی بکنید. الان نمایشگاه نزدیکه، 5 میلیون تومان برای این دبیرستانتون، 6 میلیون تومان کتاب‌های تخصصی که لازم دارن. کتاب گرونه، شاید دانش آموز بخواد تو خونه داشته باشه ولی نمیتونه.
و بین 16 مدرسه راهنمایی، مدرسه راهنمایی دخترانه، حتی این آزمون رو من از همه مدیران و همه عزیزان و انجمن‌هایی که و خیرینی که حمایت کردن واقعا بهشون تبریک میگم. این یه مسابقه. از اون طرف یه مسابقات دیگه، تیم استقلال و ستاره درگاهان، یکیش تو لیگ دسته یک استان اول شده، دومیش هم در شهرستان اول شده. اینم خیلی خوبه. ما خودمون هم تیم داریم، باشگاه داریم، باشگاه فرهنگی ورزشی اروند. امسال در استان اول شد، رفت به لیگ دسته 3 کشور رفت و تو جام حذفی هم تو شهر بندرعباس اول شد. هم رفت تو استان و هم تعداد جوان آمدن، هزینه کردن، حمایت کردن، خرج کردن، جواب داد. التماس دعای خیرم از همتون دارم. برای منم دعای خیر بکنید، برای خانواده‌ام، اولادم، و انشالله خدا هدایتشون بکنه و در خدمت شما و فرزندان شما باشن و دعا بکنید که همه با هم خاتمه به خیر بشیم و خداوند ما و شما رو به عنوان سربازان مخلص جان برکف بدون مرخصی دین و بندگانش انتخاب بکنه و این افتخاری است، واقعا تاجی است. اگر خداوند ما و شما رو، خواهر و برادر، فقیر و تاجر، همه و همه رو انتخاب بکنه. بچه‌های عزیزم رضای خدا رو با درس خوندن چه بالاخره به دست بیارن و موفق بشن. یه خاطره دیگه هم بگم، حالا بخندید بد نیست. یک سفری داشتم عروسی به طرف منطقه بیابان، اون طرف سیریک، اون طرف یه پیرمردی چشمش هم خیلی خوب نمیدید مسکین، این آمد کنار ماشین، دست ما رو گرفت، خیلی ما رو تو بغل گرفت و پرسید گرمی. گفتم پدر منو میشناسید؟ یاد آمد حالا یه خاطره. گفت بله تو رو نمیشناسم. گفتم من کیم؟ گفت شیخ گردل. گفتم شیخ گردل؟ گفت بله تو شما شیخ گردل هستید. گفتم گردل تو فردل، مشکلی نیست، ما تو قبوله. خوب حواسش جمع بود، بالاخره تشخیص داد که من شیخ گردلم. بالاخره اینا واقعا پیرمرد باحالی بود مسکین. خب موفق باشید. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعدها تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار، يا مدبر الليل والنهار، يا محول الحول والأحوال، حول حالنا جميعا وحال إخواننا وأخواتنا من المسلمين والمسلمات إلى أحسن الحال، إلى أحسن الحال. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النيران وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. موفق و مؤید و سربلند باشید در طول زندگی.